اینا مأموریت دارن که ایران را به نابودی ببرن. خب میبرن دیگه، ولی من نیستم که این کار نشه اگر که بنا باشه. بوی خیانت از زهر دروغ و طمع و زور و اهانت، این قوم نکردند به ناموس برادر. چه بیتابانه میخواهمت ای دوریت آزمون تلخ زنده به بوری. میهنم یاس دلنگیز خداست، نام ایران چون خدا بی انتهاست. میهنم خورشید صبح عاشقی است، کار عاشقها در این عالم سواست. سرزمینم کهکشانی خاکی است، گرچه جایش پهنه افلاکی است. میرسد نوروز جاویدانم، عید من نام و نماد پاکی است. باز کن درهای تار بسته را، شاد کن دلهای سرد خسته را. فرشی از امید بر درگاه کن، یاد کن جانانه دلبسته را. علیرضا نوری‌زاده. پنجشنبه 24 اسفند 15 ماه مارس به شما سلام میکنم. یک مژده‌ای بهتون بدم، خبری بدم. یه وقتی آقای خمینی فرموده بودن ای کاش من هم بسیجی بودم، بعدم خب مردم شوخیای باشون کرده بودن. حالا حضرت آیت الله العظما شیخ حسین نوری همدانی مزین به این لقب شدن. ملاحظه بفرمایید، براشون شهادت نامه هم صادر شده. گفت روزی که جوون بودی از این ور منقل میخواستی بری اون ور منقل نمیتونستی، میگفتی منقل رو بچرخونن. حالا در این سن میخوای بیای و بسیجی بشی. خب اینم از حکایات روزگاره. قصه های عجیب و غریب در وطنمون. این برکناری آقای تیلرسون خیلی آدم یاد توفه آرادان میندازه. احمدی نژاد وقتی حاج منوچ رفته بود سنگال، وسط زمین و هوا برکنارش کرد. بیچاره رسید دید فقط سفیر ایران اومده اونجا، اونم رفیقش بود. گفت چه پس استقبال من نیومده؟ گفت والا برکنار شدی. بیچاره رئیس جمهور سنگال هم راش نداد. و اخیرا دیدم آقای ولایتی هم که به کشورهای اروپای شرقی و بالکان رفته بودن، کسی تو فرودگاه به استقبالشون نیامد. بعد توجیه کرد سخنگوی وزارت خارجه، گفت چون برف و سرما بود نیومدن. خیلی جالبه. به هر حال امروز روزی است که در خدمت دوست عزیزم دکتر محسن سازگارا هستیم و کلی هم حرف داریم. اولا گفت اون برای رودخونه که ایشون در واشنگتنه که کلی حرف داره، از این ورم که بنده این ورم رودخونه، ما هم اینجا خیلی حرف داریم. 23 دیپلمات روسی به یه فوت عنصر نامطلوب برید و چقدر خانم ترزا می برای خودش اعتبار دست و پا کرد. سلام دکتر سازگاره عزیزم. عرض سلام و ارادت دارم خدمت شما آقای دکتر نوری‌زاده، خدمت همه بینندگان عزیز. ابتدا برنامه عرض کنم، بعضی ها برای من نوشتن که شما چقدر مؤدبانه با هم دیگه برخورد میکنیم بنده و شما. نوشتم گفتم والا بالاخره، البته به تو خارج از برنامه من علی بله. صدا میکنم، ایشون هم بنده محسن صدا میکنه، ولی خب در برنامه طبیعتا یک کمی مؤدبتر با هم حرف میزنیم. ما رو معذور بدارید از اینکه با هم پشت و پشتکاری هم بکنیم در حالا غیر از اونم. آی دکتر سازگارا، ما اینجوری تربیت شدیم، بار اومدیم
حالا ممکنه جوان ها میان اسم کوچیک هم صدا میزنن تو برنامه تلویزیون یا اروپایی و خارجی همین کارو میکنن، ولی من همیشه معتقد به این بودم که این حفظ بعضی اصول هیچ ضرری نمیزنه، در این حال نشون میده که این دوتا آدم برای هم حرمت قائلن و خود او نشون میده که اگه ما اینجا بحثی هم با هم بکنیم، اختلاف نظری هم داشته باشیم، از حرمت دوستیمون و احترام به هم گذاشتن هیچی کم نمیشه. خب آقای دکتر، این آقای ترامپ، ما همیشه منتظر همه کاراش بودیم، ولی با یه توییت طرف رو برکنار کردن خیلی عجیب بود. به کجا رسید؟ یعنی آخرین ضربه، چون آقای تیلرسون در یه سفر آفریقایی بسیار مهم بود، بازگشت دوباره امریکا با اقتدار به آفریقا در برابر این اداهایی که جمهوری اسلامی یه طرف، چین یه طرف، اینا دیگه میکنن، و این خیلی عجیب بود. چی شد اون آخرین ضربه چی بود؟ آقای ترامپ این رفتارش هم دور که شما هم فرمودین خیلی آدم رو یاد احمدی نژاد میندازه، و اینجا در امریکا مطبوعات خیلی به این رفتار انتقاد کرد که وزیر خارجه یک کشور، اونم امریکا، از آفریقا برگرده، چند ساعت بعد از برگشتنش از طریق توییت بفهمه که برکنار شد. و البته آقای تیلرسون هم در اولین صحبت که با خبرنگارا کرد اسمی از آقای ترامپ نیاورد. در متنی هم که امروز نوشته اسمی از آقای ترامپ نیاورد، البته بی‌ادبی هم نکرده به او. ماجرا به قبل تر برمیگرده، به این که اولا بودجه وزارت خارجه امریکا رو نزدیک به 30% کم کردن، و یک آدمی مثل تیلرسون که خودش در رأس اکسان بوده که با 300 و چند میلیارد دلار درآمد در سال، یک امپراتوری بزرگه، حالا بفرستیش توی دولت رأس یه دستگاهی که بودجهش هم بزنی، و بعد هم پاره انتصابات در وزارت خارجه، به خصوص اون معاون اصلی و اولی وزارت خارجه که ایشون میخواست الیوت ابرامز رو اول بگذاره و کاخ سفید نگذاشت، این رو هم در عزل و نصبهاش دخالت کردن، و بیش از 27-8 سفارتخونه امریکا هنوز سفیر نداره. کاخ سفید باز مخالفت کرده. به هر حال دست مدیریتی آقای تیلرسون رو هم بسته بودن. ضمن اینکه ببینید، وزارت خارجه یک دستگاه کارشناسی بزرگ و قدریه که خب در همه دنیا مطالعه داره، کار داره، و در تصمیمات سیاست خارجی امریکا هر کسی وزیر خارجه بشه، این دستگاه کارشناسی پشت سرش نکاتی رو خواهد گفت که الزاماً با مطالبی که مثلا در کاخ سفید مشاوران رئیس جمهور ممکنه بگن همخوانی نداره. خیلی اوقات هم در کابینه های گذشته امریکا هم اختلاف بروز کرده. حتی خانم رایس که زن بسیار باهوش و مقتدری بود، وقتی به وزارت خارجه رفت، آقای جورج بوش پسر خیلی قبولش داشت، حرف او حاکم شد. درسته. ولی با بسیاری از دیگر تصمیم گیرندگان سیاست خارجی امریکا مثل مشاور امنیت ملی، البته آقای هتلی، هماهنگی داشت، ولی پاره مشاوران آقای بوش و وزارت دفاع و غیره اختلاف داشت. ولی خب این تصمیم رئیس جمهوره که باید این توازن رو برقرار کنه. آقای ترامپ به نظر من ناتوان بوده و هست از اینکه مدیریتی رو اعمال بکنه که بین اختلاف نظرها بتونه جمع بکنه، چون به هر حال وزیر دفاع هم پشت سرش یک دستگاه کارشناسی بزرگ نشسته، CIA هم همینطور، مشاور امنیت ملیش هم همینطور، و اینا دور میز میشینن، شورای امنیت ملی امریکا رو تشکیل میدن و تصمیم میگیرن. و اختلاف آقای ترامپ با آقای تیلرسون
بر سر چند موضوع غیر از بستن دست و پای مدیریتی او، بودجه، عزل و نصب و غیره، بر سر چند موضوع کلیدی هم به نقاط حساس رسید. یکیش مسئله ایرانه، اون که به خصوص برای ما به طور قطع تأثیر داره. برای اینکه آقای ترامپ هاشو در یک کفش کرده که از برجام رو باید به هم بزنه امریکا بره بیرون، در حالی که دستگاه کارشناسی وزارت خارجه امریکا به صلاح نمیدونه. به نظر من درستم کارشناس های وزارت خارجه تشخیص میدن، میگن آقا از برجام امریکا به تنهایی بره بیرون، اروپایی ها به صراحت اعلام کردن، متحدین اروپایی امریکا هستن، به صراحت اعلام کردن برجام رو میخوان نگه دارن. و فرمول واسطه‌ای که اروپایی ها در آوردن هم در حاشیه کنفرانس مونیخ، آلمان و انگلیس و فرانسه با ایران صحبت کردن، هم در سفر دو وزیر خارجه فرانسه و بریتانیا به ایران هم مطرح کردن که ایران زیر سؤال برای اروپایی ها و امریکا به دلیل برنامه موشکی و دخالت هاش در منطقه. به همین دلیل اگر ایران بیاد سر اینها بشینه سر میزه مذاکره، میتونن امریکا رو هم قانع کنن به اینکه به هر حال از این از برجام بیرون رفتن دست برداره. موضوعی که وزارت خارجه امریکا هم همین فرمول رو پسندیده بود، در واقع یه جور گود کاپ بد کاپ با ایران بازی کرده بودن. امریکا پلیس بده و اروپا پلیس خوبه، معتدله، پلیس خوبه، یه خورده به هم دیگه چیز کنن و دغدغه های امریکا رو هم رفع کنن. اروپایی هم این دغدغه است. خب ایران هم از قراری که من میدونم ناز کرده و آقای خامنه‌ای و سردارای سپاه هست به معمول علنی هارتوپورت هم کردن، ولی در مذاکرات خصوصی گفته که باشه قابل مذاکره است به شرطی که آمریکا هم تعهداتش در برجامو انجام بده. خب در این حیث و بیس یک مرتبه آقای ترامپ برداشته آقای تیلرسون رو عوض کرده. بر سر رفتنش به کره شمالی هم اینجور سریع آقای ترامپ قبول کرد بدون پیش شرط، این رو هم وزارت خارجه اشکال داشته. دکتر سازگار، وقتی نتانیاهو اومد به واشنگتن و با آقای ترامپ گفتگو کرد، وزیر خارجه آمریکا با توجه به تماسایی که داشته، خب میدونید آقای ترامپ از اول اومد دامادش رو گذاشت تو مسئله خاورمیانه و عملا وزیر خارجه رو چیز کرد، کنار گذاشت که در اونجا ولی وزیر خارجه در صحبتایی که با وزرای خارجه عرب و نمایندگانشون داشت به همه اطمینان داده بود که این مسئله به رسمیت شناختن پایتخت اسرائیل پایان کار نیست و من و تیمم دنبال این هستیم که اون بخش شرقی بیت المقدس رو از زیر این تصمیم درآوریم. من فکر میکنم تلاش آقای ترامپ برای اینکه در خاورمیانه هم نقش خودش رو احیا بکنه، اینم آقای تیلرسون اینم با آقای ترامپ ایجاد اختلاف کرد خیلی. و کره راست میگید شما، کره خیلی مهم بود چون بدون اطلاع وزیر خارجه که در آفریقا بود اینا گفته دوختن و بریدن و با کره جنوبی و این کار رو کردن. ببینید قطعاً من البته تیر خلاص رو به پیشونی روابط آقای ترامپ و تیلرسون شاید یک ماه پیش تیلرسون زد که در یه صحبتی در جمع فکر میکنم افراد وزارت دفاع آقای ترامپ رو خلاصه احمق بیعقل خطاب کرده بود و این به گوش ترامپ رسیده و خیلی هم عصبانی شده. ایشون هم البته خب حرفت پندی زد، آدم به رئیسش احمق بیعقل نمیگه، ولی به هر حال این هم مزید بر علت که آقای ترامپ خیلی هم طاقت انتقاد نداره. هر مطبوعاتی حالا یه خود بهتر شده، اون موقع ها که میشه صبحای زود تلویزیون نگاه میکرد حتی بهش بدی میگفت برداش کند تویت میکرد جواب میداد، ولی جواب روزنامه نگاری که در مثلا فلان تلویزیون بهش انتقاد کرده بود به تندی میداد که حالا یه خود بهتر شده. ولی به هر حال اسرائیل آقای رشد نوری‌زاده
من در واشنگتن به جرأت میتونم بگم تجربه‌ای که دارم این چند ساله و با خیلی کسا به دلیل شغلم که سیاست هست با خیلی سیاست مدارا و کارشناسا در مجلس، در دولت، در تینک تنک‌ها، در جای مختلف نشستم صحبت کردم. خلاصش دستگاه کارشناسی امریکا عقیدش راجع به اسرائیل این است که به قول معروف نازنینی ولی در حد خیش. درسته که امریکا مهمترین متحد و پشتیبان اسرائیله، ولی در حد خیش. یعنی گاهی اسرائیل اگه روش بدن تو این واشنگتن میخواد تمام جیکوپوک و اطلاعات مخفی آمریکا رو خبر داشته بوده، کما اینکه کرد و زمان آقای بوش بود دستگیر کردن یک بله. و 6 سال 7 سال هم به زندان انداختن. شوخی نداره. بالاخره و امریکا سر این ماجرا کوتاه نیومد. یعنی دو مورد بخه. اسرائیل یا همون آقای دکتر جانسون که معلوم شد اطلاعات مربوط به عراق و به اسرائیل میده، اصلا در یک شرایط افتضاح‌آمیزی بردن زندان. هرچی هم نتانیاهو تلاش کرد دیگران نکرد. راست میگید، امریکا در این مورد ها خیلی قاطع قرصه. فرق بله، برای این خوب بالاخره امنیت ملیشه. درسته. و حتی به انگلیس که نزدیکترین متحدش هست و اصلا با انگلیس و اعضای انگلیس در قرار، یعنی ازناب انگلیس، کانادا، استرالیا، نیوزیلند و انگلیس به اضافه هلند و نروژ، اینا پیمان امنیتی با امریکا دارن و به خصوص انگلیس اصلا سالهاست بسیار بسیار نزدیکن. ولی حتی اونجا هم بالاخره هم انگلیس ها هم امریکایی یه چیزایی رو محافظت میکنن. قرار نیست همه جیکوپیک هم دیگر رو به هم بگن. و اسرائیل اگر خب میدونید اسرائیل هم جناهای مختلف داره. بله. اگر این تندروهای راستگرای حاکم رو روبدی، اینا بعدشون نمیاد امریکا رو ببرن چه میدونم با همه عربام جنگ کنه یا لشکر بکشه و هر روزم یه اردی میدن. بله. از کار کارشناسی امریکا نمیپسنده. از قبیل همین پایتخت که آقای ترامپ کرده، خب دستگاه وزارت خارجه امریکا کار داره با این همه متحدین عرب در منطقه خاورمیانه، در جای دیگه دنیا با دنیای اسلام یه میلیارد و خورده جمعیت باید رفت آمد کنن، منافع مختلفی هست. و خب این هم کاملا با شما موافقم، از زمینه هاییست که آقای تیلرسون مطمئنن به پشتوانه دستگاه کارشناسی وزارت خارجه موافق این بوده که بخش اورشلیم شرقی رو، بیت المقدس شرقی رو برای فلسطینی ها طبق قولی که امریکا در دو دولت طرح دو دولت داده نگه داره. خب الان بین آقای نتانیاهو و اینا بخوای شما رو بدی، اینا نه فقط میگن همه بیت المقدس مال ماست، بلکه یواش یواش میرن سراغ همه بله بله همه ساحل غربی رو اصلا فلسطینی ها رو بریزن. دکتر سازگارا، برای اینکه سریع به کار بپردازیم، خب این پرونده آقای تیلرسون فعلا بسته شد. حالا میگم وزیر خارجه جدید، آدمی که رئیس CIA بوده، سختم با جمهوری اسلامی مخالفه. اجازه بدید یه فیلم کوتاهی داریم که زیرنویس هم داره، از مصاحبه ایشون ببینیم، برگردیم شما نقطه نظراتون راجع به ایشون هم بیان کنید. میبینیم فیلم رو. Of course, this issue with the protests in Iran is very real. The economic conditions in Iran are not good. That's what caused the people to take to the streets. President Trump made very clear that America supports the Iranian people and is looking for them to have a voice and better economic and living conditions. Meanwhile, the Iranian regime threatens violence. Qasem Soleimani wastes their money in places like Lebanon and Syria and Yemen, trying to foment goodness knows what, making them the world's largest state sponsor of terror. Look, that is a backward-looking regime. It is a theocratic regime that is looking backwards instead of a regime that is looking forward to making the lives of their people better. Whether it's Rouhani, who himself in 1999 crushed violent revolts, or Soleimani, pick a leader, or whether it's the Ayatollah,
Each of them views themselves as running a theocracy, and the Iranian people don't want that. And so it is my full expectation that you'll see the Iranian people continue to revolt against this. So they're still going on at a low level. There has certainly been a violence that has taken place. That is, the regime has used force to push back against it. But it's my expectation these protests are not behind us. This was the Iranian people, started by them, created by them, continued by them, demanding a better set of living conditions and a break from the theocratic regime that has been with them since 1979. دکتر سازگاری، یه چیزی برادم قابل توجهه. خب من صحبت‌های آقای تیلرسون دیگران رو گوش کردم. این در گفتگوش با فرید زکریا خیلی آگاه از امور ایران. یعنی پرساشلی مثلا راجع به روحانی میگه خود این در این سال سرکوب کرد جنبش دانشجویان رو، اشاره به 18 تیر. بله. یا در مورد قاسم سلیمانی پرسایسلی، پس معلوم علاقمند به پرونده ایرانی، پرونده ایران براش جلوش بازه، اطلاعات دقیق. و بعدم جمله آخرش که جنبش مردم ایران تمام نشده، این تازه آغازش. خب ارزیابی شما به طور کلی از این آدم چیست؟ من اگه جدین یه جمله راجع به آقای تیلرسون باقی مونده بود شما عرض کنم، بیایم سراغ آقای پومپیو. یه مشکل دیگه آقای تیلرسون با آقای ترامپ که مطبوعات الان در امریکا خیلی روش دست گذاشتن، اختلاف بر سر برخورد با روسیه هم هست. بله، از جمله در همین ماجرایی که خانم ترزا می در انگلیس گفت و امروز شما فرمودید بله. اخراج کردن 23 دیپلمات روسیه رو، کشتن یک جاسوس مبادله شده روسی که با غرب کار میکرد در لندن و دخترش، آقای تیلرسون روسیه رو متهم کرد و به سرعت از انگلیس دفاع کرد. موضوعی که کاخ سفید از انگلیس دفاع کرد در بیانیهش، ولی اونجور انگشت رو روی روسیه نگذاشت. و مطبوعات اینجا خیلی دارن، چون آقای ترامپ خودش زیر اینوستیگیشنه و تحقیق آقای مولر هنوز برای پرونده انتخابات و مسئله دخالت روسیه در انتخابات امریکا، و این خیلی در امریکا روش حساسه. بنابراین اگر آقای ترامپ در پرونده که آقای مولر داره دنبال میکنه بر سر ارتباط روسیه و دخالت روسیه در انتخابات آمریکا و همکاریش با کمپین آقای ترامپ، اگر اون پرونده به جایی برسه، اون وقت آقای تیلرسون به نظر من یه قهرمانی خواهد شد که زبونش هم باز خواهد شد. الان البته خیلی سربسته کنار رفته. اما آقای مایک پومپیو، ببینید، ایشون در پیشینش تحصیل کرده وست پوینت، افسر ارتش بوده، البته رسته مهندسی بوده، مهندس بوده، بعدم رفته هاروارد حقوق خونده، بعد هم از کنزاس نماینده شده در مجلس هم که بوده، کمیته نیروهای مسلح رفته و بخش اطلاعات هم رفته، بعد از مدتی بسیار بسیار نماینده میشه گفت ضد جمهوری اسلامی بوده. این در پیشینه ایشون هست، بسیار تندم هست علیه جمهوری اسلامی. بعد هم که اومده خب رئیس CIA شده. این یک سالی که ایشون، یک سال و چند ماهی که در CIA بوده، خب اطلاعات طبیعتاً ریز و دقیق تری از ایران بهش دادن. آنچنان که در همین صحبت هم شما دیدید دیگه، خب کامل دقیقاً به ریز اطلاعات. بالاخره اینا اطلاعاتی است که CIA رئیسش رو تغذیه کرده و میدانن. از جمله به شدت مخالف برجام، یعنی بله. از این حیث با آقای ترامپ همراهه که برجام رو باید به ایران فشار بیارن و ایران باید فصل غروب برجام رو عوض کنه و اصلا آمریکا از برجام حتی لازم شد بیاد بیرون. حالا نمیدونم بره وزارت خارجه و با دستگاه کارشناسی اونجا بشینه، کارشناسای وزارت خارجه موفق میشن عقیدش رو عوض کنن یا نه، ولی ایشون خاصیت دیگرش این است که در این مدت صبح صبح 10 دقیقه آقای ترامپ رو نیوز بریفینگ میکنن، بخش اطلاعاتی CIA که خلاصه خبر چیه. ظاهرا در این گزارش ها خودش هم گاهی بوده یا اصلا هر روز گاهی رفته و خیلی نزدیک شده با آقای ترامپ.
شخصا هم حالا نزدیکه و آقای ترامپ هم اعلام کرده که من با ایشون خیلی خیلی خلاصه همدلیم و همراهیم. با از آقای از آقای هاشمی به ما نزدیکتر است. آره البته اگر به سبک آقای خامنه ای آقای ترامپ بسیار آدم غیر ملون المزاجیه ایشون متأسفانه. اگه این وفای به آقای پومپیو به اصطلاح دوام بیاره و ایشون رو نگه داره که ممکنه یه وقت یه چیزی علیه خواستای آقای ترامپ بگه ایشون هم کنار بزنه. حالا تو ایران که زدن آقای هاشمی رو کشتن ولی اینجا حالا کشتن نیست ولی ممکنه مایک پومپیو رو کنار بزن. ایشون ضمناً در واشنگتن آقای دکتر نوریزاده با مثلا اندیشکده‌ای مثل FDD Foundation for Defense of Democracy بنیاد دفاع از دموکراسی که خب خیلی راستگراست و به سیاست اسرائیل هم خیلی نزدیکه، آقای مایک پومپیو شخصا هم با این اندیشکده نزدیکه، با رئیسش مارک دوبویت حتی رفاقت شخصی داره. به هم دلیل وقتی رئیس سیایه بود در این اندیشکده رفت سخنرانی کرد، برای اینکه خب شاید صد و خورده اندیشکده در واشنگتن هست، همشون هم دنبال این هستن بالاخره مثلا رئیس CIA بره سخنرانی کنه اعتبار براشون، ولی خب ایشون تو این اندیشکده رفت. میخوام بگم بنابر این جناح بسیار راستگرای واشنگتن و مدافع بخش راست اسرائیل هم به آقای مایک پومپیو نزدیکه و بنابراین از این زاویه هم آقای پومپیو احتمالاً در وزارت خارجه سیاست‌های جانبدارانه تری رو از دولت آقای نتانیاهو در پیش خواهد گرفت احتمالاً. دکتر سازگار یه نکته به نظرم خیلی جالب بود، اینکه راجع به دیدارهای آقای پومپیو و رئیس جمهوری میگید که تقریباً هر روزه بوده و در حالی که وزیر خارجه غیر از شرکت در جلسات هیئت دولت یا شورای عالی امنیت ملی مواقع دیگه باید وقت میگرفته و این خیلی جالبه. در ایران درست همین برنامه، مثلا آقای خامنه ای ساعت 9 صبح که میره ولایتی رو همیشه میبینه، یعنی ولایتی اون روبرو هم دفتر گرفته صاف پا میشه میاد و اجازه و... ولی اگه وزیر اطلاعات بخواد بیاد ایشونو ببینه باید وقت بگیره، وزرا باید دو هفته قبل وقت بگیرن، ولی آقای وحید حقانیان تا اون وقت که وحید جان بود هر روز میمد. یعنی اون نظم و نظامی که در واشنگتن وجود داره بر پایه اهمیت افراد به این نوعی در ایران هم رعایت میشه، منتها خب افراد آدم باید بگه بیچاره بیچاره ایران. یعنی مشکلمون افراده بلا در اونجا. یه سوالی من داشتم، این آقای پومپیو با توجه به این نقطه نظرهاش رپیتیشنش در واشنگتن چگونه است؟ چون خیلی مهمه، چون تیلرسون اولش غریبه بود ولی به مرور با متانت و درایت و عقلش یه جوری برای خودش یه اعتباری کسب کرد. یعنی آدم روزنامه رو که میدید گیر دادن به ایشون خیلی کمتر از بقیه بود. پومپیو در چه شرایطیه؟ چه جوریه وضعش؟ ببینید مایک پومپیو از کنگره بیرون اومده، بنابراین احتمال اینکه سنا رو تایید بکنه خیلی هم زیاده، برای اینکه خب بالاخره کنگره ایه و از اونجا به بخش اجرا اومده. با واشنگتن آشناتر از آقای تیلرسون است که از هیوستن بلند شده اومده، از شرکت نفتی اومده و در اینجا هست. ضمن اینکه آقای تیلرسون به هر حال مدیر عامل وقتی شرکت نفتی مثل اکسان شما باشی، خودش یه دستگاه وزارت خارجه داره اکسان و بعدم با اعراب به دلیل نفتی بودنش قطعا روابط خیلی خوبتری داشته و آشنایی های نزدیکتری هم داشته، چیزی که آقای پومپیو فاقدشه. ولی ایشون موقعی که CIA رفته بود معروف بود، در مطبوعات میگفتن چون تجربه اجرایی نداره فعلا براش CIA کلاس گذاشتن، یعنی under training، در حال آموزشه، یه دو سه ماه اول میگفتن داره آموزش میبینه، موضوعی که جانشین ایشونی مشکل رو
نداره. اجازه بدید دکتر بله دکتر سالگاری یه درنگ کوتاهی میکنیم، بعد میریم راجع به جانشین ایشون، مسائل داخل کشورمون با هم صحبت میکنیم. نوروز است، شادمانی است، دلهاتون شاد، و بریم ترانه بشنویم از گروهی که بسیار نشستشون هم دلپذیره. نگاه میکنیم. با درود دوباره خدمت شما عزیزانم. دکتر سازگارا، خانم جینا اسپل یک امنیتی با سابقه است و یادتون باشه اول بریتانیا بود که زمام امور رو به یک بانو داد و بعد در فیلم های جیمز باند دیگه رئیس اون خانم شد و ایشون بود که خب از ایشون چه ها میدانیم غیر از مسائلی که گفته شد و معاونتشون در CIA و آگاهی و اطلاع بسیارشون در زمینه چلنج هایی که آمریکا باش روبرو هست. ببینید خانم جینا هاسپل که الان معرفی شده اولین رئیس زن، اگر رئیس بشه و سنا رأی بده، اولین رئیس زن CIA است و از داخل سیستم اومده بالا. موضوعی که قطعا بدنه اون دستگاه ازش استقبال میکنه که یکی از داخل سیستم بیاد رئیس بشه، به جای اینکه یه رئیسی رو از بیرون بذارن که چند ماه هم بعد آموزشش بدن. و 20 سال هم ظاهرا هست که در این سازمان کار میکنه. اون چیزی که سوء سابقه ایشونه مسئله واتربوردینگ و بازجویی و شکنجه در واقع
دو نفر از اعضای در تایلند. این رو خب مطبوعات روش دست گذاشتن، دارن مطرح میکنن که یک همچین مسئله ای بوده و یه همچین سوء سابقه ای ایشون داره. بعدم پرونده ها رو مثل که همه رو نابود کرده اونم. بله خب میدونی اونجا دستگاه مخفی دست روش بذارن از این چیزا داره. شاید شما اون فیلم جی ادگار رو بله یادم دیده باشید. بله. که راجع به اولین رئیس اف بی آی. بله. آدم آقای هووری که اونجور هر رئیس جمهوری اومد سر کار همه رو شنود میکرد. بله. و پرونده های شخصیش هیچ وقت هم به دست نیامد. البته اون فیلم میگه آخرش منشیش از بین برد. بله. ولی معلوم هم نیست حالا. نمیدونم ایشون به هر حال به سنا که بره، من چون گوش میکنم این کمیسیون ها رو از رادیوی سی اسپن، یعنی روشن کارا میکنم، روی اینترنت هم هست، از ایران هم اگه کسی بخواد بله، میتونه بره سی اسپن رو بذاره و روی اینترنت گوش کنه، بعد بره به اون کمیسیون سنا، چون مور و اماس میکشن اونجا و به خصوص سناتورهای دموکرات مطمئنن از این مسائل رو میکشن بیرون و با ایشون کلنجار خواهند رفت. اونجا بره به نظرم بهتر معلوم میشه که این پرونده تایلند و اون دو عضو القاعده که شکنجه شدن ماجراش چگونه میشه و چی میشه. ولی به هر صورت شانس این که رای بیاره بالاست، برای اینکه اکثریت سنا به هر حال جمهوری خواهند و بعدم بدنه کارشناسی CIA احتمالاً موافقش خواهد بود، گزارش های ممکن مثبتی رو براش بدن، بنابراین احتمال زیاد او هم رئیس خواهد شد. دکتر سازگارا ببخشید، ایشون راجع به ایران چی میگه و اینا تا به حال من دست معلوم نیست، درسته ندیدم. دکتر سازگارا من فقط افسوسی که میخورم یک بانویی که رئیس CIA شده و 20 سالم در سیستم مدیریت اونجا بالا اومده در تایلند در یه زندان مخفی دو نفر شکنجه شدند که ایشون ریاست اون تشکیلات رو داشته، در جو مسئول اونجا بوده. حالا دو آدم کیان؟ دو تا از القاعدن که لابد اطلاعاتی ازشون گرفته شده که جلوی یک کار تروریستی انتحاری گرفته شده. مثلا در کشور ما کارشناس محیط زیست در ارزیابی‌های خودش از زمین مدارکی پیدا میکنه که نشان میده سپاه مخفیانه دوباره داره برنامه اتمیشو دنبال میکنه و بعد میبرنش زندان و میکشن و جنازه رو تحویل نمیدن، بعدم با خانوادهش اون رفتار رو دارن یا با دانشجوان. واقعا آدم اصلا تفاوتها چنان از زمین تا آسمان است که شرم میکنه. شما فکر کنید آقای دکتر سال 67 5-6 هزار نفر رو کشتن تو زندان، هیچکی نیومد اصلا جواب بده. دو نفرم که حرف زدن توهین کردن، بهشون زندانی کردن، مشکل ایجاد کردن. الان آقای دکتر زیبا کلام مگه چی گفته که براش یه همچی پرونده‌ای قاضی صلواتی درست کرده؟ واقعا شرم‌آوره و آدم گاهی اوقات احساس میکنه ایران سرزمینش 100 سال پیش انقلاب مشروطه داشته، امروز به جایی رسیده که دوستاغبانای ولی فقیه هر غلطی دلشون میخواد تو اون زندان ها میکنن، هیچکی هم بهشون نمیتونه بگه بالای چشمتون ابروه. اجازه بدید بریم تو مسائل داخل کشورمون. اول اجازه بدید من راجع به پرونده بقایی رو مطرح کنم. خب با همه داد و بیدادا و غیره 15 سال حبس و چقدر میلیارد جریمه و شلاق و غیره و واکنش احمدی نژاد که پیشانی سفیدهای فاسد قوه قضاییه این حکم رو صادر کردن، فکر میکنید به کجا برسه این پرونده ها؟ ببینید آقای بقایی با تجمیع در واقع احکام تازه یه 15 سال حبس براش مونده، چون جمع میزدین 60 و چند سال میشه. بله درسته. 43 میلیارد تومان هم باید پس بده طبق حکم که دادن و شلاق هم تازه هست. همین چند روزم رئیس اسبق میراث فرهنگی افشاگری کرد که اون خانم اردکانی رو بله. که در دوره آقای بقایی دارن معلم زبان انگلیسی آقای مشایی بوده اون خانم، گذاشتن رئیس موزه
در دوره ایشون 600 هزار قطعه از آثار عتیقه رو سرقت کردن. من نمیدونم واقعا این یکی دیگه خیلی اتهام سنگینیه. شخصا عقیده خودم هست، من اصلا به این آقای احمدی نژاد و دار و دستش، بقایی، مشایی، غیره و غیره، هیچ عنایت و علاقه‌ای که ندارم، هیچ، به شدت هم به نظر من مشکوکن، برای اینکه به هر حال هم در به قدرت رسیدنشون، هم در معامله معاشرت و فسادهایی که در دوره که ایشون استاندار اردبیل بود، آقای احمدی نژاد و اون صادق محصولی و غیره، بگیرید تا در دوره ریاست جمهوریش و تخم فساد رو کاشتن و هم پوپولیست بودن و عوام فریبی که احمدی نژاد و عوان و انصارش دارن و هم اینکه شخصا هم ایشون و افرادشون آدمای به نوعی غیر متعارف و خارج از عقل سلیم هستن. بنابراین اینی که الان احمدی نژاد جیغ و داد میکنه، البته به عنوان یک شهروند حقشه، آقای بقایی هم حقشه به عنوان یک شهروند که اگر اتهامی رو بهش زدن، از جمله مثلا در موضوع 3.5 میلیون یورویی که میگن قاسم سلیمانی به او داده ببره آفریقا، این گذاشته جیبش و به درستی به نظر من اینجا نامه نوشته آقای بقایی به آقای قاسم سلیمانی که آقا شما بگو کی به من این پول رو دادید، من از همچین پولی دریافت نکردم، بلکه اگرم دادید تو اون سیستم دینو خوردن. جواب ایشونو ندادن اصلا، یعنی آقای قاسم سلیمانی لام تا کام نگفته آقا پولی دادم یا نه. ولی از اتهامات آقای بقایی هست و به همین اتهام یکی از محکومیتاش به دلیل همین است که 3 میلیون یورو پول کشور رو مثلا خورده، پولی که اصلا معلوم نیست دست آقای قاسم سلیمانی چی کار میکرده، چرا باید بده به آقای بقایی ببره در آفریقا توزیع کنه. من اینا رو کاملا مدافع حق شهروندی آقای بقایی و احمدی نژاد یا هر کسی دیگه هستم و به عنوان یک شهروند هم وظیفه خودم میدونم سوال کنم و قوه قضایی و دستگاه کشور باید پاسخگو باشن. ولی اینها به کنار، این دار و دسته و این بساط هم من فکر نمی کنم که با توجه به جمعی جهاتی که در حضورشون در سیاست از روز اول تا امروز بوده بشه رو سرشون قسمی خورد و گفت که اینا مثلا آدم های صاف و پاک و سالمی هستند و بشه خیلی از خیلی چیزایی که گفته میشه رو یک جا رد کرد، گفت نه خیلی کدومش صحت نداره. علی ای حال آقای احمدی نژاد من فکر میکنم این بگم بگمش که پرونده میگن داره، 120 هزار پرونده نمیدونم از وزارت اطلاعات دزدیده، میخواد افشا میکنه دیگه، باید الان بکنه دیگه. بله. یعنی به ایشون باید گفت آقا دیگه موقعشه، معاونت رحیمی، بله موقعش دیگه، رحیمی رو که زندان کردن، بقایی رو که زندان کردن، خب جناب علی اگر چیزی دارید بفرمایید به مردم گزارش بدید دیگه، به جای این بگم بگم. و بعدم خامنه ای رو ایشون گذاشته بیرون پرانتز، حالا هی به برادران لاریجانی میپره. دو تا سازگاری، یه نکته جالب خدمت بگم، یکی از دلایلی که اینا سراغ رحیم مشایی نمیرن، این مسئله برای من شگفتی آور بود ولی با مدارک و مطالبی روبرو شدم که اصلا حیرت کردم، به خصوص در مورد شخص آقای خامنه‌ای که این مطالب رو مسخره میکرد، دست مینداخت. این عشق آقای خامنه‌ای به جنگیری و رمل و استرلاب و این بازیایی که راه انداختن، چون مشایی هم تو این کار این کار است، یعنی در واقع یک نوع اینا با همدیگه دیوار احتیاط برقرار کردن. حتی یک نفر به من گفت چند هفته قبل آقای خامنه‌ای فرستاده عقب یه آقایی که پیری هست در تهران که دنبال این کار است و این اومده در و بستن 4-5 ساعتی آقای خامنه‌ای با ایشون در گفتگو بوده در رابطه با وحید حقانیان و در رابطه با همین آقای مشایی و با گروهشون، و میگن هر دو، هم آقای خامنه‌ای و مشایی، همطوری که راه میرن ورد میخونن و وردای، و میگن آقای خامنه‌ای یه جا گفته که زعفر جنی رو تسخیر کرده ولی مشایی هم یه جن بد رو داره و برای همین روی این باورت نمیشه. من اینا رو میخوندم و
و فکر کنم در قرن 21 ما گرفتار کیا شدیم که دنبال جنگیری و این بازی ها هست. اصلا شگفت‌زا. بعد میرسیم آقای دکتر به من مسئله... یه نکته ای رو عرض کنم آقای دکتر. من اگر از آدم موثقی نشنیده بودم باور کنید باور نمی‌کردم. ولی اجازه بدید اسمشو نگم، دوست عزیزی که دکترا هم داره، بسیار برد فرهیخته و فتحه، او نقل میکرد. این دوست عزیز ما در یک سفر چند ساعته، 8-9 ساعته، از یک از شهرستانها چند سال پیش نقل میکرد، زمانی که آقای احمدی نژاد هنوز رئیس جمهور بود، با آقای مشایی هم سفر شده بود، عقب ماشین نشسته بود، ایشون هم جلوی ماشین راننده بوده و یک محافظ دیم، و میگه ناگهان وسط جاده من دیدم این حال این آقای مشایی بده، هی پرپر برگشتم گفتم ایشون مثل که حالش خوش نیست. اون محافظ و راننده گفتن شما هیچ دخالت نکن. و یه مدتی گذشت، مثل که مثلا دهن ایشون کف کرد و رفت به خودش، و بعد ماشین رو نگه داشتن، ایشون پیاده شد و رفت تو بیابون، یه چرخی زد و اومد گفت دکتر رو بگیر، دکتر رو بگیر. گفت من فهمیدم با احمدی نژاد من گفت. بعد روی تلفن به احمد نژاد گفت آقا گفتن اون کاری که شما میخواستی بکنی خوبه، برو بکن. و این دوست ما نقل میکرد، گفت من که دیگه نپرسیدم، میپرسیدم جواب ندادم، ولی فهمیدم که ایشون مدعیست مثلا با امام زمان ارتباط میگیره، یا لابد از اون جنابی که شما میگید تسخیر کردن واسطه میشن. و بعدم آقای احمد نژاد میگه آره اون کار خوبه، برو بکن. و خب بله، واقعا ببینید کار مملکت ما به کجا رسیده دیگه. یعنی من گاهی پیش خواهم فکر میکنم مورخین آینده 50 سال 100 سال بعد تاریخ این دوره جمهوری اسلامی رو بنویسن، مطمئن باشید آقای دکتر نورزاد، به دلیل دانش آموخته تاریخ بودن هم عرض میکنم، بسیار بسیار تلختر و گریه‌آورتر از تاریخ دوره قاجاریه خواهد. درسته درسته، همون قطعاً سالهای... یعنی این چیزا اینا از چشم مورخین پنهان نخواهد بود و خواهند خندید به، و خنده تلخ غم‌انگیز تر از گریه که در این دوره جمهوری اسلامی چه کسانی حاکم بود. یک رستم و تواریخ دیگه در راهه حتما. بله خواهیم بود کندینش. بله چون اصل کتابت و داکیومنت این نام از یه دونه که ترس کنم. بله حالا در این از دکتر سازگارا بریم سراغ آقای نجفی. در میان مقامات جمهوری اسلامی ایشون آدم با آبرویی است، آدم با سوادی است، پرونده فساد نداره و سالم زندگی کرده، و هممون هم میدونیم برای شهردار شدن ایشان چاره دیگه نداشتن. یعنی یه طرف پسر آقای رفسنجانی بود، یه طرف ایشون بود، و گزیری هم برای این نبود که آقای خامنه‌ای هم زیر بار نمی رفت، بالاخره حالا روحانی رفت و این کار شد. این استعفای ایشون به نظر من فقط ماجرای اون رقص کودکان در برج میلاد نیست، فراتر از این هست. اولا افشاگری ایشون راجع به دزدی های دوران آقای شهرداری رو که در دوران قالیباف، این خب خیلی خیلی عجیب غریب بود این ماجرا. و بعد اینکه درست روز قبل از استعفا ایشان نام زندیات دکتر محمد مصدق بر خیابان نفت اطلاق میشه از جانب شورای شهر، که شاید بعضی‌ها گفتن این دیگه ضربه آخر بود که آقای خامنه‌ای تحملش رو نداشت، و این وسط پسر کاشانی بیاد نامه بنویسه و بگه مصدق خائن بود. اگه خائن بود کاشانی بود، نه پسر مصدق و نه دکتر مصدق. شما چطور میبینید قضیه رو؟ والا من شخصا آقای دکتر نوریزاده عرض کنم، آقای دکتر نجفی رو من از قبل از انقلاب میشناسم، زمانی که ایشون در MIT دکترای ریاضی میگرفتن و دوره دانشگاه صنعتی از من جلوتر بودن، و من در دانشگاه صنعتی احتمالا موقعی که من وارد شدم ایشون دیگه فارغ التحصیل شده بوده و از شاگرد اولایی بودن که بورس میگرفتن، شاگرد اولا به MIT رفتن. دکتر نجفی شاید هنوز هم شاگرد اول تاریخ دانشگاه صنعتی باشه، برای اینکه اون موقع که من دانشگاه صنعتی بودم سال 52 وارد شدم، دانشگاه صنعتی آریامهر اون روز و شریف امروز، متوسط معدل 12.8 بود در سیستم 0-20 و بسیار سخت میگرفتن، دانشگاه سختی بود خود
عرق آدمو در امتحانات در می آورد. و آقای دکتر نجفی معدلش 19 و خورده ای، یعنی عجب. با فاصله شاگرد اول تاریخ دانشگاه صنعتی بود و ریاضیدان بسیار قابلی بود. در ام‌آی‌تی هم استعداد ریاضیش رو خیلی اساتیدش تایید می‌کردن. گاهی من به خود ایشون هم موقع گفتم حیف که وارد سیاست شد، اگر در ریاضیات مونده بود ریاضیدان طراز اولی بود آقای دکتر نجفی. ولی به نظر من آقای دکتر نجفی جزو آخرین کسانی است از نسل مدیران دهه 60 که هم سالمن هم عاقلن و هم دزد نبودن و هنوز تو سیستم بودن. برای اینکه بسیاری کسانی که من میشناختم در اون دهه اول که آدمای سالمی بودن، صادقی بودن، فعالیت میکردن، به تدریج از این سیستم کنار اومدن. به تدریج وقتی راه دزدا و فاسدا و گاهی هم دیوونه ها و تندروهای عجیب و غریب باز شد، آروم آروم اومدن کنار، رفتن تو رده های چنده و بعدم از حکومت اومدن روی هم معدودی هم مثلا مخالف شدن و به مخالفت پرداختن. من شخصا آقای دکتر نوری‌زاده غیر از بیماری ایشون که امیدوارم صحت لباس عافیت بپوشه هر چه زودتر، شخصا برای شخص ایشون خوشحالم، برای اینکه واقعا شهرداری که 50000 میلیارد تومان 52000 میلیارد تومان بدهی دوز بازار چند هزار نفر بی رویه استخدام کردن در اون و بساطی توش هست که حالا هم فهمیدن تو مملکت که از زمان کرباسی به این طرف که هر کی شهردار تهران باشه میشه از توش پولای یا مفت در آورد، پشتیبانی انتخابات کرد، قدرتی به هر حال در شهرداری هست. و بعد هم ببینید این فشاری که شخص آقای خامنه‌ای، چون دل خوشی از آقای نجفی نداره بر سر اینکه ایشون نماینده آقای کروبی بود در انتخابات 88 در اون جلسات و ظاهرا در جلسات خصوصی تو روی آقای خامنه‌ای نام ایستاده بوده، بنابر این ایشون واقعا جونشو برداره فرار کنه به صلاح خودشه، برای اینکه نور رستگاری بر جبین این کشتی دیده نمیشه. حالا رقص 4 تا دختر بچه یه بهانه است، نمیدونم هر کاری این شهرداری بکنه میخوان براش پرونده درست کنن. و طبق قانون بچگانه ظروف مرتبطه، من سالها پیش این رو خودم تجربه کردم، مملکتی که خانش از پای بست بیرونه، بله، و نظام ولایت فقیهه هیچ گوشه‌ایش نمیشه که کسی فکر کنه میتواند یک بار درست کنه. در واقع رژیم ولایت فقیه در راه رفتن است انشاءالله و ملت ایران به زودی از شر این نظام راحت میشن. ایران سربلند، ایرانی سرفراز، پرچم زیبای سرنگ شیر و خورشید نشان هماره برافراشته باد. به اتفاق دوست عزیزم دکتر محسن سازگارا شما رو تا فردا به خدا میسپارم و با دکتر سازگارا تا هفته آینده که روز نخست نوروزین با هم خواهیم بود. به زود.
میشه ناز غمده دار میاد این کی جکه میشه عبروش کمل ده یار کجا منه مسکینه میپزنده یاد های برا های دوهر های برا های دوهر دل مسی دل بد یار تی خوره بدیمه تخت پلیسه یاد لالون لال زرمه نگاه کردم تموم محلم